به نام خداوند جان و خرد، خدمت عزیزان عرض سلام و احترام دارم. خداوند رو شاکر هستم که در خدمت دوستان هستیم مجددا و با هم دیگه این فرصت رو داریم که داستانهای مثنوی رو بخوانیم و تعمق کنیم و بیاموزیم و انشاءالله به کار ببریم در زندگی عادی خود. در جلسه گذشته من تا اونجا که خاطرم میاد یکی دو تا داستان رو مهم بود که براتون خدمتون عرض کردم. یکی اون داستان مردی بود که جوزبن از به اصطلاح درخت میکند و به داخل جوی آب میانداخت، چرا که در یک منطقه صخره‌ای درختی بر دیواره به اصطلاح کوهستان روییده بود، در پایین دست آب وجود داشت که از زیر اون دره به قول معروف داشت عبور میکرد و این مرد تشنه اونقدر عشق آب داشت که چون به آب نمیتونست دست پیدا کنه این جوز رو به داخل آب میده. یه عاقلی برگشت بهش گفت که بابا جان این چه کاری که تو انجام میدی؟ تو تا این اون فکر میکردی یه مرد عاقل گفتش که تو اگر این به صلاح گردوها رو بندازی توی آب یا بندازی پایین تا بخوای از این بالا و بری پایین و از این صخره ها عبور کنی و آب این گردوها رو برده و تو دستش به جایی نمیرسه. اون میگه که نه، من اصلا دنبال آب دنبال گردو نیستم، من این جوزها رو دارم میاندازم که فقط صدای آب رو بشنوم، از بس که من تشنم و عشق اون صدای آب حتی به من آرامش میده، من دنبال اون هستم که این کار بکنم. خب این رو به سطح نمادین میگه. بعد مولانا میگه که پس خیلی وقتا یه اتفاقاتی در جهان میفته یا یه کارایی ما انجام میدیم که مبتنی بر اون ظاهرا به یک به اصطلاح ظاهر امر رسیدن به یک هدف ظاهری است، اما باطن امر رسیدن به یک هدف والاتر و بالاتر است و این رابطه علت و معلول را تغییر میده. آدم گیج میشه. خب یعنی چی؟ یعنی این که ببینید مثل این میمونه ما بگیم که آقا در به لحاظ عقلی سیب از کجا به وجود می آید؟ عقل به ما میگه که رابطه علت معلولی آن است که یک درختی وجود دارد، علت است به نام درخت سیب، معلول آن علت میوه است به نام سیب که شما اینو برداشت میکنید و مثلا رابطه خیلی منطقی هم است. اما مولانا میگه که در واقع اینطوری نیست، در واقع بس این استش که خود سیب عامل به وجود آمدن باغ سیب است به طور کلی، چون اگر این سیب نباشد، این شیرین نباشد، این خوشبو نباشد، به صلاح چه میدونم لطیف و ثمر بخش و سلامت بخش و قسط و الهازا نباشد، اساسا کسی نمی رود باغ سیبی را به وجود بیاره. درست مثل این که شما هیچ وقت نمیرید یه درخت مثلا چه میدونم یه باغ مثلا کاکتوس فرض، حالا مثال دارم میزنم، یه باغ کاکتوس به وجود بیارید توی ایران که هیچ کس مثلا میوه کاکتوس رو اساسا دستم نمیزنه یا نمیکنه، اگر هم باشه بذاری تو بازار مثلا کسی نمیدونه. میدونید چی بگم؟ پس بنابراین این رو مولانا میگه. بعد اون وقت اون داستان حلیمه و پیامبر رو تعریف میکنه. یادتون میاد که وقتی که حلیمه حضرت پیامبر رو آورد و به قول معروف بعد این بچه گم شد و بعد چه اتفاقات افتاد و بردنش پلی اون چه میدونم بوت ها و بوت عزی بود یادتون باشه و عزای عزی بود بردن اونجا و بعد بوت ها همه سجده کردن و نمیدونم بعد صدا در خانه کعبه پیچید و عبدالمطلب اومد و چین و چنان و فلان، آخرش گفتش که خداوند به عبدالمطلب گفتش که ببین ما این فرزند تو را، این نوه مثلا حالا تو رو ما با یه لشکر از ملائکه داریم حفاظت میکنیم، تو نگران نباش، نه حالا گم نمیشه و آسیبی نمیره بلکه بعدها هم آسیبی نخواهد دید زیرا که ما از او حفاظت میکنیم. بعد مولانا در بحثای چیزی خودش توی مثنوی میگه که اصلا لولاک ما خلق الافلاک، این که ما
جهان آفرینش را برای تو آفریدیم، منظورش خطاب به حضرت پیامبره، میگه خداوند همه این دنیا و چه میدونم این بیگ بنگ و این جهان هستی رو به وجود اوورد، زمین رو به وجود اوورد که در نهایت انسان به وجود بیاد، که در نهایت یه پدیده به نام این پیامبر به وجود بیاد که الگوی بشریت باشد در جهان هستی. در چگه چه از ما میکنم؟ یعنی اون سیبی که حالا شده معلول بسیار علت تمام این آفریش ها، همه چیز به او برمید. این رو خواست بس ما برسونه که بعد ما این داستانش رو هم بحث کردیم. حالا ادامه داستان رو با هم دیگه نگاه میکنیم در مورد اون شاعر و وزیر. با اجازت من اسکرین شیر میکنم و الان شما باید بتوانید که به قول معروف چیز رو ببینید، مطلب من رو ببینید. قصه شاعر و صله دادن شاه و مضاعف کردن آن وزیر بوالحسن نام. خب اینجوریه، میگه که شاعری آورد شعری پیش شاه بر امید خلعت و اکرام و جاه. شاه مکرم بود و فرمودش هزار از زر سرخ و کرامات و نثار. پس وزیرش گفت این اندک بود، 10,000ش هدیه واده تا رود. از چون او شاعر بله از چون او شاعر پس از تو بهرده است، 10,000ی هم گفتم اندک است. قصه گفت آن شاه را و فلسفه، تا بر آمد عشر خرمن از کته. 10,000ش داد و خلعت در خورش، خانه شکر و سنا گشت آن سرش. میبینید ظاهر امر اینه که یه شاعری میاد به دربار پادشاه و برای مثلا پادشاه در نعت پادشاه به قول معروف شعری رو میگه، شاه رو بسیار ستایش میکنه و چنین و چنان، و بعدم که خب طبیعتا اینا این شاعرها که میمدن سله میگرفتن، جایزه میگرفتن از پادشاه. شاه پادشاه سنتش این بود، میگفت 1,000 سکه بهش بدید. خب وقتی که 1,000 سکه میخوام بدم، وزیر که یه ابوالحسن نامی بوده میاد پیش پادشاه میگه آقا 1,000 سکه چیه؟ این کلمات زیبا، این شعر قرا، این به قول معروف چیز اشعار نغزی که ایشون راجع به شما گفته و این در تاریخ از شما باقی میمونه، این سخنان زیبا و خوب از شما، 1,000 تا چیه آقا؟ 10,000 تا بهش بدید، 10,000 سکه بهش بدید. از این طور این هم خیلی خوب باشه، 10,000 تا سکه بهش بدید. خب 10,000 تا سکه به این آقای شاعر میدن. خب طبیعتا شاعر خیلی خوشحال میشه، انتظار نداره که مثلا 10,000 سکه بهش بدن، خیلی خوشحال میشه و شکر میکنه و میره. شاعر حساس میشه که علت این که این به اصطلاح، خب شاعر شنید که پادشاه گفت 10,000 سکه بهش بدید، ولی در جلسه خصوصی این آقای وزیر بهش گفت آقا 1,000 تا چیه؟ 10,000 تا بدید. میگه پس تفحص کرد که این سعی که بود، شاه را اهلیت من کی نمود یا کی نمود؟ پس به گفتندش فرامون الدین وزیر، آن حسن نام و حسن خلق و ضمیر. در سنای او یکی شعری دراز، بر نوشت و سوی خانه رفت باز. بی زبان و لب همان نعمای شاه، مدح شه می گفت و خلعتهای شاه. میبینید آقا تفحص کرد، این آقا شاعر، آقا کی بوده که ما رو به سر لانسه کرده، حالا به قول امروزی ها پیش پادشاه، و پادشاه 10 برابر به من جایزه داده. گفتم بله یه آقای وزیری هست به نام آقای حسن، مثلا فلان الدین حسن، و این آدم ایست بسیار دلرحم، بسیار خوشخلق، بسیار دست و دلباز. اون باره شد اینم خب تشکر کرده، یه شعری هم در وصف این آقای مثلا ابوالحسن نام گفت و بعدم با خوشحالی رفت به سوی شهر و دیار خودش. خب بعد سالی چند بهر رزق و کشت، شاعر از فقر و عوض یا عوض محتاج گشت. یه بار دیگه، بعد سالی بهر رزق و
مثلا امشب اینجوری کرد، بعد سالی چند بحر رزق و کشت، شاعر از فقر و عوض محتاج گشت. گفت وقت فقر و تنگی دو دست، جستجوی آزموده بهتر است. درگهی را کازمودم از کرم، حاجت نو را همان جانب برم. بار دیگر شاعر از سودای داد، رو به سوی آن شه محسن نهاد. میبینید یه مدتی میگذره، بالاخره اون 10,000 سکه رو مصرف میکنه و بعد دو مرتبه دستش تهی میشه و پیش خودش میگه که خب ما یه بار رفتیم پلوی این پادشاه، خیلی به ما لطف کرد، بالاخره معلومه که اونجا معدن به اصطلاح سخاوت و لطف و بزرگواریه، من اونجا رو که آزمودم خب برم همونجا دیگه، دو مرتبه پیش همون پادشاه میرم و همون وزیر رو همون به اصطلاح برونه و انشالله بازم یه جایزه خوبی خواهم گرفت. بنابراین دیگه هدیه شاعر چه باشد؟ شعر نو پیش محسن آرد و بنهد گرو. محسنان با صد عتاب و جود و بر، سر نهاده شاعران را منتظر. پیششان شعری به از صد تنگ شعر، خاصی شاعر کو گوهر آرز غیر، یا لا یا شعر که به اصطلاح غرق خونده بشه اون بر. پیششان شعری به از صد تنگ شعر، خاصی شاعر کو گوهر آرز غرق. میبینید مولانا یه توصیف میکنه، میگه خب شاعر چیه، هدیه شاعر چیه، سرمایه شاعر چیه، هنر شاعر چیه، اینه که شعر خوب بگه دیگه، و اینها امیدشون بر این هست یه شعری میگن بردارن بیارن اینو پیش احسانهای محسن، یعنی اون انسانهایی که احسان دارن، انسانهایی که کرامت دارن، محبت دارن، دست و دلبازی و سخاوت دارن، بیاره به اونا هدیه کنه، اونا هم در قبال این خب طبیعتاً زری، جایزهی، پولی، هدیهی، چیزی رو در نظر میگیرن که بدن به این شاعر. و کیا؟ اون انسانهای با کرامت به اصطلاح شعر براشون بسیار چیه؟ ارزشمنده، و به اصطلاح خصوصا شعرهایی که مفاهیم بلند و عمیق در اونها وجود داشته باشه، به همین یعنی جایزه های خوبی هم به شعرهای ناب خواهند. خب اینو میگه مولانا. حالا اینجا یه بحثی رو در پاگرد داستان میگه که نهایت انصافا انسانشناسی، روانشناسی، جامعه شناسی مولانا رو به زیبایی بیان میکنه که چقدر این آدم انسانشناسه و چقدر جامعه شناسه. میگه آدمی اول حدیث نان بود، زان که قوت نان ستون جان بود، سوی کسب و سوی قصب و صد حیل، جان نهاده بر کف از حرص و عمل. چون به نادر گشت مستغنی زنان، عاشق نام است و مدح شاعران، تا که اصل و نسل او را بردن، در بیان فضل او من بردن، تا که کر و فر و زربخشی او، همچو انبر بودهد در گفتگو. میبینید چقدر این مفاهیم قشنگه و جامعه شناسان است. میگه ببین مولانا میگه آدما اولین دغدغه‌شون، آدمایی که مثلا فرض کن به سن بلوغ میرسن، حالا مثلا تحصیلاتشون فرض کن حالا دانشگاهی هم که باشه، لیسانسش که طرف میگیره 22 3 سالشه دیگه وقتی لیسانس میگیره، حالا میره دنبال مثلا کسب و کاری و میخواد که مثلا تشکیل خانواده، میگه اولین دغدغه یک انسان این هستش که نون در بیاره، یه شغلی پیدا کنه، یه کاری پیدا کنه، یه جای استخدام بشه، یه بیزنس مثلا حالا کوچیکی اگر اهل مثلا کار آزاده، یه بیزنس کوچولویی را بندازه که خرجشو در بیاره، نونشو بخوره. بعد از این که و چیکار کنه در این راه بسیار سخت کار میکنه، سوی کسب و سوی قصب و سطحی هست، میگه برای کسب کردن، برای گرفتن چیزی با صد تا روش مختلف، جان نهاده بر کف از حرص و عمل، انگیزه هاش برای به دست آوردن پول بیشتر و مثلا امکانات فراوانتر و رسیدن و آرزوهاش هستش. این آدمی که تازه شد. بعد میگه چون به نادر گشت مستغنی زنان، عاشق نام است و مدح شاعر. ببینید ما الان مثلا توی یه آدم عادی
اول از همه میره یه شغلی پیدا میکنه که خرج زندگیشو در بیاره، بعد مثلا یه کمی دست بالش مثلا بازتر بشه، ممکنه که مثلا بره پیش قسط مثلا یه خونه ای رو بده و شروع کنه، مثلا بعدش هم وام بگیره یه خونه ای رو با اقساط مثلا بخره، شروع کنه وامش رو دادن اینا، یه کمی سر سامان که گرفت دست بالش بازتر شد، بعد میره دنبال این کار برم یه مثلا زنی بگیرم، اگر زن دنبال این که من یه شوهری مثلا اگه پیدا بشه شوهری بکنم، بعد دو مرتبه ادامه این که خب حالا زندگیمون رو یه کمی بهتر کنیم، خونه ما اگه مثلا فرض کنید یه خوابه است یا دو خوابه است مثلا بکنیمش یه خونه بزرگتر، همینطور دیولپ میکنه اینا رو تا به جایی میرسه که دیگه خب دیگه خب الحمدلله دیگه درآمدمون که خوب، خونمون هم که داریم، زن و بچه‌مون هم که داریم، بچه هم که سرسامون پیدا کردن اینا، دیگه وقتی از این مسائل به صلاح دیگه میگذره و به استقنای ظاهرا مالی میرسه، حالا دیگه دنبال این هستش که عاشق نام و مدح شاعران. حالا این مدح شاعران که ما دیگه نداریم امروز، ولی به هر حال طرف دوست داره که تو جامعه شاخص بشه، تحصیلات عالی داشته باشه، هنر مثلا خوبی داشته باشه که به اون هنر بشناسنش، ازش تقدیر بشه، نمیدونم ازش تکریم بشه، براش احترام قائل بشه، میدونی بالاخره انسان اینو دوست داره دیگه. بعد اینکه اینا مولانا میگه تا که اصل و نسل او را بردهند، در بیان فضل او منبر نهند، تا که کر و فر و زر بخشی او همچو انبر، بو دهد در گفتگو، که به اصطلاح باعث میشه که اینها خودشون رو چیکار کنن، خودشون رو نشون بده. انسان دوست داره که خودش رو در جامعه بروز بده و همه ببینن ازش احترام کن. ببین اینا رو داره مولانا میگه، حالا دلیل داره که این حرفا رو میزنه، دقت. بعد میگه که خلق ما بر صورت خود کرد حق، وصف ما از وصف او گیرد سبب، چون که آن خلاق شکر و حمد جوست، آدمی را مهجویی نیز خوست، خاصه مرد حق که در فضل است چوست، پر شود زان با چون مشک درست، بر نباشد عهد زان باد دروغ، خیک بدریده است که گیرد فروغ. دقت کنید خیلی جالبه، دیگه خلق ما بر صورت خود کرد حق، وصف ما از وصف او گیرد سبق. این جمله از انجیله، میگه God has created us on his own image. این در انجیله میگه خداوند ما را بر صورت خود آفریده است. دقت کردید یعنی چی؟ یعنی این که اگر خداوند میخواست تجلی بر روی زمین بکند، خود را به صورت یک انسان نشان میداد. یکی از مفاهیمی هم که اینها مسیحی ها میگویند که حضرت مسیح پسر خداست یا خود خداست یا فلان، در واقع میخوام بگن که مسیح ایمیجی از خداوند است که بر چهره خداوند در روی زمین چی شده؟ ظهور و بروز پیدا کرد. بعد میگه که این حالا این بند دوم قرمزه، بند دوم میگه چون که آن خلاق شکر و همجوز، آدمی را مدجویی نیز خوست. شما ببینید در قرآن کریم مرتب اشاره شده، میگه ما انس و جن را آفریدیم تا عبادت بکنن، تا خدای خیش را عبادت بکنن و حمد و شکر خدا را به جای بیاورن. خداوند همه موجودات عالم از ذرات ریز تا آنچه که مثلا کرات آسمانی، همه در حال ذکر و ستایش خداوند است. میگه چون خدا خودش حمد جوست، دوست داره که ازش تقدیر بشه، ستایش بشه، فلان بشه، چون ما را هم بر ایمیج خودش ساخته است، ما هم ناخودآگاه لذت میبریم اگر کسی از ما چگاه کنه، تقدیر کنه. توجه کنه این نکته است. حالا خاصه مرد حق که در فضل است چست، پر شود زان با چون مشک درست. دقت کنید، میگه انسان هایی که مرد حق و فضل دارند، و فضل های برتری دارند، انسان هایی که فضل دارند برتری دارند، از این به صلاح متی که بهشون میشه
این مرد جایگاه خودش رو پیدا میکنه و این مشکشون پر میشه، بزرگ میشه. ور نباشد عهد زان باد دروغ، کی که بدریده است کی گیرد بود. اما آدم هایی که واقعا ظرفیت ندارند و مورد مدح قرار میگیرند و یا به دروغ پول میدهند که دیگران مدحشان کنند، درست مثل یک خیک پاره ای هستند که هر چی توش فوت میکنی هیچ بزرگی ای ندارد. یعنی چی؟ این تلویحه یعنی چی؟ یعنی این که ادمایر کردن، بزرگ داشتن، شکر کردن شایسته کسانی است که واقعا صلاحیت شکرگزاری را دارند. حالا اینو داشته باشین، نکته ظریفی در اینجا وجود داره. واقعا تعالیم اسلامی با ما چی میگه؟ میگه آقای ایکس، خانم وای، اگر یک کار خوبی انجام بدی برای کسی، برای جامعه، برای دوستی، اصلا بری خودتو نگید، حتی فراموش کنید، اصلا سعی کنید اگه خوبی برای کسی میکنید در درجه اول خودتون به خودتون القا کنید که فراموش کنید کار خوبی رو که انجام دادید، منت به سر کسی نذارید. اینو در قرآن کریم هست و همچنین در کلام پیامبر اکرم هست که هرگز با منت گذاشتن بر سر دیگران اجر و ارزش کار نیک خود را از بین نبرید. مردم، اگه کار خوبی واسه کسی انجام دادید، سعی کنید اساسا فراموش کنید که همچین کاری انجام دادید، به روی کسی هم نیارید و بذارید بین خودتون و خدا فقط باقی بمونه. اینه میگه این وظیفه شماست که کار خوب میکنید. اما درست برعکسش میگه اگر یک کسی کار خوبی برای شما انجام داد، محبتی به شما کرد، لطفی به شما کرد، نمیدونم دستی از شما گرفت، ولو کار بسیار کوچیک، میگه حتما این رو ذکر کنید، حتما بیان کنید، حتما تشکر کنید، حتما برید و بگید. میدونی برای چی؟ برای اینکه خوبی تسری پیدا کنه، خوب بودن پخش بشه در جهان، یعنی مردم بفهمن که اگر کار خوبی در جهان صورت میگیره، نه تنها پیش خدا بلکه در بین خلق هم این به اصطلاح ظهور و بروز دارد. ولی هرگز خودتون نباید به اصطلاح اینو برو خودتون بیارید و هرگز نباید که چیز کنید. خیلی نکته ظریفی. پس مربن اینجا میگه که اگر اهل باشد یه شخصی که کار نیکی انجام داده و واقعا انسانیست که کار نیک انجام میدهد، اگر شما بهش مثلا ازش تقدیر و تشکر کنید، طرف اون که بگه نه آقا لطف کنید نمیخواد مثلا بگی مهم نیست، کار من زیاد ارزشی هم نداره، حالا شما هی بزرگش میکنید، ما اصلا من این کارو برای شخص شما هم نکردم، مثلا میخواستم به کار خوبی بکنم، یه اون طرف سعی میکنه که مثلا اینجوری برخورد کنه دیگه. ولی نه، شما باید ازش تقدیر رو بکنید. اما آدمایی که خیک پاره هستن، اونا اساسا کار خوبم انجام نمیدن ولی تظاهر به خوب بودن میکنن. طرف میخواد یه هدیه بده، میگه چهار تا دوربین تا نباشه من مثلا این هدیه رو نمیدم. وقتی که من میرم زندانی ها رو مثلا چند تو این فیلم ها بود بعضی ها، میگه من وقتی میخوام برم به زندانی هایی که مثلا برای مبالغ کوچیکی زندانی شدن، بیچاره پول ندارم، من میخوام برم اونا کمک کنم، دوست دارم که یه دو تا خبرنگارم اون دور و بر باشن که فیلم بگیرن یا مثلا فلان کنم. میبینی اینا هرگز هر چقدر بادشون کنی، بادی در وجودشون به وجود نمیاد و همچنان اون مشک حالی باقی خواهد. خب اینا رو مولانا گفت، خیلی هم قشنگ بحث جامعه شناسی قضیه رو کرد. حالا ادامهش میگه رفت شاعر سویان شاه و ببرد، شعر اندر شکر احسان کان نمرد. دقت کنید به متن، میگه شاعر رفت پلو شاه و یه شعری برد در مدح احسانی که نمی میرد. یعنی موضوع شعرش اینه آقایان خانمون، کارهای خوب انجام دادن هرگز آثارش در جهان هستی از بین نمی رود. عنوان شعر اینه زیبایی و پایداری احسان با این عنوان. یه رفت شاعر سویان شاهو ببرد،
شعر اندر شکر احسان کان نمود، محسنان مردند و احسان ها بمان، ای خنک آن را که این مرکب بران. ظالمان مردند و مان آن ظلم ها، وای جانی کو کند مکر و دغا. میبینید موضوع بحث اینه دیگه، میگه که آره خوبی میماند از بین نمیرود، انسان هایی که نیکو سیرت هستن ممکنه بمیرن اما آثار خوبشون در جهان هستی باقی است، و خوش به حال آن کسانی که کارهای نیک از خود بسیار بر جای گذاشتن و اینها در جهان هستی نامشان یادشان باقی میماند و این تا جهان ابدیت هم در جهان دیگر هم این آثار برکاتش به آنها خواهد رسید. این اما وای به حال اونهایی که ظلم کرد، یعنی هر اثر خوبی که شما از خود باقی بگذارید و یا خدای میگه اثر بدی از خود باقی بگذارید، طبیعتا آثارش تا ابد برای شما باقی میماند، حالا بعد تا کجا پاسخ میباشد. خب گفت پیغمبر خنک آن را که او شد ز دنیا ماند از او فعل نکو. مرد محسن لیک مرد محسن لیک احسانش نمید، نزد یزدان دین و احسان نیست خود. وای آن کو مرد و اسیانش نبود، تا نپنداری به مرد او جان ببود. دو مرتبه یک کد از پیغمبر در این مورد میگه که خوش به حال اونهایی که از دنیا رفتن اما اعمال نیک آنها باقی بود. ببین یک سنت حسنه، یک کار خوب، یه نفر از یه نفر سر میزنه، دیگران این سنت حسنه رو دنبال میکنه. مثل همین فرض کن مثلا وقف میکنه، یه نفر میگه آقا من این پول رو دارم، این ثروت رو دارم، این زمین رو دارم، اینو وقف میکنم توش مسجد بسازید، توش بیمارستان بسازید، توش دانشگاه بسازید. میگه این یک سنت حسنه است، دیگران هم همین کار رو میکنن و این تسری خوبی ها و زیبایی هاست. حالا در همه این کارهای حسنه که در این بر اتفاق میفته این افراد سهیم هستن و به پای اونها این برکات و خیرات و مبرات نوشته میشه. خدا نکنه یه نفرم یک سنت غلط مثل رشوه دهی، رشوه خواری، نمیدونم کارشکنی و آدم کشی، جنایت، نمیدونم کلا گذاشتن، راه های دور زدن، نمیدونم قوانین و سوء استفاده کردن از اموال مردم و و و کارهای از این دست. میگه این یادتون باشه با مرگ این افراد هم ماجراشون به پایان نمیرسد و این همچنان گریبان گیرشون هست، کارهای زشتشون. بر شاعر شعر سوی شهریار بر امید بخشش و احسان یا نازنین شعری پر از در درست بر امید و بوی اکرام نخست. باز شب بر خوی خود گفتش هزار، چون چنین بود عادت آن شهریار. میگه مشخص دیگه شاعر یه شعر زیبایی رو سرود، خیلی شعر زیبا قشنگ و پر از لعل و جواهر، به قول معروف کلی پر از لعل و جواهر، اینا رو به امید اون که مثل اون دفعه که به اصطلاح یک شعر خوبی گفته بود و یه پادشاه خوبی گرفته بود برد اونجا، جناب پادشاه هم بسیار استماع کرد و خوشش اومد و گفت طبق معمول آقا 1000 سکه بهش بدید، آقا 1000 سکه بهش بدید. نیک این بار آن وزیر پرزجود بر براق از ز دنیا رفته بود. بر مقام او وزیر نو رئیس گشته لیک از سر بیره مخصیص. گفت ای شهر خرش ها داریم ما، شاعری را نبود این بخشش سزا. من به ربع عشران ای مقتنم، مرد شاعر را خوش و راضی کنم. حالا ببین اون دیگه پیران ویسه رفته، زاله رفته، این طرف این گرسی وزه اومده و اون طرف هم اون جناب توس مثلا آمد دیگه. اما اندفعه اون وزیر پرزجود دست و دلباز بر براق از بر یعنی بر اسب عزت از این دنیا رفته بود، مرده بود. اما در جاش کی اومده بود؟
یک وزیر خسیس بیرحم بدجنس به جای او نشسته بر مسند ریاست. برگشت به پادشاه گفت آقا چی 1000 تا سکه بدم به این؟ یعنی چی؟ ما خودمون 1000 تا خرج و خارج داریم، مملکت به سر این حرفا. یه رو اومده حالا 10 خط شعر گفته، یعنی چی 1000؟ بنده به ربع عشر آن، دقت کنی، یعنی اگر 1000 رو 1/10 بکنی میشه 100، ربعش میشه 25. میگه من شما گفته 1000 سکه، من با 25 سکه سرکار سرتایی ماجرا رو مثلا جمع میکنم و کاری میکنم که ایشون خیلی خوشحال و راضی اینجا بره، دست به سرش میکنم بره. ببینید تفاوت رو، 25 به 10,000. شاه همون 1000 سکه رو گفته بود، او یکی 1000 رو کرد 10,000، این یکی 1000 رو کرد 25. حالا بین مثلا 25 و 10,000 نمیم 40 برابر اختلاف میشه دیگه، اگه اشتباه نکنم 40 برابر اختلافه، و این یا 400 برابر، نه حالا 40 یا 400 اختلافه. شما ببینید این فقط به لحاظ اینه که دو نفر آدم مختلف اینقدر سیگنیفیکانت تفاوت رو ایجاد میکنن در موضع اون پادشاهی که یک حرف واحد رو زده، یه حرف واحد زده، اما 40 برابر اختلاف فاز وجود داره. اینا معنی داره ها، دقت کنید، اینا همطوری قصه نیست، دقت کنید، حالا بعدا آثارش رو خواهیم. بعد میگه که اینه که خب خلق گفتندش، خلق یعنی اونایی که دربار بودن به آقای وزیر جدید، خلق گفتندش که او از پیش دست 10,000 زین دلاور برده است، بعد شکر کلخایی چون کند، بعد سلطانی گدایی چون کند. گفت به فشارم ورا اندر فشار، تا شود زار و نزار از این کس، آنگه ار خاکش دهم از راه من، در رو باید همچو گلبرگ از شود. این به من بگذار که استادم در این، در تقاضاگر بود هم آتشی، از ثریا گر بپرد تا سوری، نرم گردد چون ببیند، یا از ثریا گر بپرد تا سرا، نرم گردد چون ببیند او مرا. دقت میکنید چی شد؟ این آقا، این اطرافیان بسیاری، آقای وزیر حسن آقای وزیر برمیگردن بهش میگن که آقا این بنده خدا دفعه قبل اومده 10,000 سکه برده، حالا یهو شما میکنی این 25 سکه، آخه این که جور در نمیاد، این بعد وقت یه امیدی اومده اینجا، لابد برای این پولی که انتظار داشته که بگیره یه مخارجی برای خودش به سر تراشیده دیگه، این گناه داره فلان داره. میگه که ببین من اونقدر اینو پدرش رو در میارم، اذیتش میکنم که اگر خاکم بدم دستش، این خاک رو بگیره و از اینجا فرار کنه بره، من از اون روم به صلاح بیشتر و سخت روتر از اون هست. خب من استاد این کار، ببینید چه افتخاری هم میکنه به این کارش. گفت سلطانش برو فرمان تو راست، لیک شادش کن که نیکوگوی ماست. گفت او را و 200 چون او گدا، تو به من بگذار و فارغ شو شبا. جنس او و همچه او 300,000 تو رها کن بر من و با من بزن. پس فکندش صاحب اندر انتظار، شد زمستان و دی و آمد بهار. میبینید پادشاه آدم بدی نبود بنده خدا، برگشت بهش گفتش که باشه حالا هر کار میخوای بکنی بکن، اما بالاخره یه کاری نکن که ناراحت بشه، بالاخره یه جوری شادش کن. این بنده خدا مته ما رو گفته، دشمن ما که نیست، که یه کاری بکن که راضی از اینجا بره، از این دربار خدا راضی. اونم میگه آقا شما نگران این قضیه ها نباشید، واگذار کنید به من بلدم با این چیکار کنم. هیچی، من بلدم به آقای شاعر گفتش که ببین رفیق، بعد پادشاه فرموده که به شما پول بدیم، اما متاسفانه هنوز ما بودجه های امسالمون رو نبستیم، بعد بودجه بنویسیم مجلس تصویب بکنه، وقتی بودجه بندی کردی اون وقت مثلا سهم تبلیغات مشخص میشه، و
بعد که سهم تبلیغات مشخص شد، بعد متناسب با میزان مالیات هایی که داریم مثلا میگیریم و متناسب با مخارج ارتش و مخارج وزارت دفاع و وزارت جنگ و بعدم عرضم به خدمت و مخارج چیزی که در کردیم، آموزش پرورش هم که مشخص کردیم و بخش به صلاح هنر و چیچی و فلان رو خواستیم در نظر بگیریم، بله اون وقت یه بخش هم بخش تبلیغاتی که برای شما هم حالا ببینیم بودجه چجوری میشه هزینه شما. خب آقا کی این همه داستان اتفاق میفته؟ حالا بعد صبر کنید دیگه، هیچ گفت زمستان گذشت بهار آمد، شو 6 ماه 9 ماه این بیچاره همینجا دست بده هم اونجا منتظره که کی این آقای وزیر بهش یه پولی بده. دیگه شوهرش چندان که حاجت می نمود، صاحبش در وعده حیلت می کنید. شوهر هم در انتظارش پیر شد، بس زبون این غم و تدبیر شد. گفت اگر زر نه که دشنامم دهی، تا راحت جانم تو را باشم رهی. انتظارم کش باری بو برو، تا راحت این جان مسکین از گرو. ببینید این شاعر بدبخت انقدر در انتظار موند و هی هم مثلا میرفت به این وزیر میگه آقا ببخشید این بودجهتون درست نشد، ما بالاخره نیاز داریم، ما زن بچه داریم، ما زن بچه تو این شهر دیگه است، بعد بریم اینجا بالاخره تو این شهر غریب من هزینه دارم فلان بسار. این هم میگفتش که نه آقا فعلا بودجه نیست، فعلا باید صبر کنید. بالاخره اینقدر این فشار بهش اومد، آخر سر گفتش آقا ما پول نخواستیم، دو تا فوش به من بده تا من حداقل بدونم که دیگه نمیخوای به ما پول بدی. هی الکی نگو فردا میدم، یه ماه دیگه میدم، بذار ببینم حالا چی میشه. من پاشم برم دوباره زندگی. وقتی به این مرحله از استیصال طرف میرسه میگه بعد از آنش داد ربع عشران، مان شاعر اندر اندیشه گران. کان چنان نقد و چنان بسیار بود، این که دیرش گفت دسته خار بود. پس بگفتندش که آن دستور راد رفت از دنیا، خدا مزدد ده ها که مضاعف زو همی گشتی عطا. کی کم همی افتاد بخشش را خطا. ببینی وقتی که این مبلغ رو بهش ابلاغ کردن که حالا ما فقط از 1000 دینار 25 دینار بهت میدیم، این بسیار شاعر رفت فکر، وارفت تعجب کرد، گفتش که این که دفعه قبل 1000 تا رو کرد مثلا 10000 تا، معلومه که بس نمیرفته پلوی به اصطلاح آقای وزیر، معلومه که مثلا با پیغام پسمان با وزیر در ارتباط بوده، وزیر که اونو به حضور نمیپذیره. میگه که اون دفعه این 1000 تا رو که 10000 تا، حالا چرا یه دفعه 40 برابرم کم کرد از 1000 تا؟ بهش گفتن که آقا اون وزیر قبلی که شما ازش به سر سخاوت دیدی اون از دنیا رفت و خداوند به اون مزد دهد، ولی او بود که به اصطلاح همه چیز را تکثیر میکرد، زیاد میکرد و بخشش رو افزایش میداد. این زمان او رفت و احسان را ببرد، او نبودن حق ولی احسان ببرد. رفت از ما صاحب راد رشید، صاحب سلاخ در بیشان رسید. رو بگیر این را بود زینجا شب گریز، تا نگیرد با تو این صاحب ستیز. ما به صد حیلت از او این هدیه را بستدیم، ای بی خبر با جهر. ببینید اطرافیانش می آقا اون بنده خدا مرد و به اصطلاح کرامت را هم با خودش برد، الان یک وزیر خسیس به اصطلاح سلاخ، سلاخ کسی که به اصطلاح میکشه، سلاخ درویشانه، این آدمی است که آب از دستش نمیچکه، این اومده حالا این 25 تا ما با هزار بدبختی و اصرار و بند و فساد از تو چنگش در آوردیم و آوردیم بهش مادری بود. ما توصیه‌مون اینه که همین الان این پول رو بگیر و فرار کن برو شبونه، چون اگر یهو ممکنه که تا فردا صبح رأیش عوض شه، یهو بیاد بگه مثلا نصفش هم بده بیاره زیادی شده مثلا، بیا بگی برو. اینو میگه رو به ایشان کرد و گفت ای مشفقان از کجا آمد بگویید این عوام.
چیست نام این وزیر جامه کن؟ قوم گفتندش که نامش هم حسن. گفت یارب نام آن نام این چون یکی آمد، دریغ ای رب دین. آن حسن نامی که از یک کلک او صد وزیر و صاحب آمد جود جو. این حسن که از ریش زشت این حسن میتوان بافید ای جان صد رسن. بر چنین صاحب چو شهر اسقا کند، شاه و ملکش را ابد رسوا کند. وای وای ببینید خیلی جالبه. میگه که چیز گفت این آقای شاعر، برگشت به این اطرافیان به اصطلاح پادشاه، اونایی که توی دربار بودن و شاهد و ناظر این ماجرا بودن، گفتش که بگید این اوان یعنی دشمن، خب اوان میگه به من بگید بیان این وزیر که دشمن درویشان و دشمن خلق و این حرفا، این از کجا آمد و این چیست نام این وزیر جامکن؟ این وزیری که خودش جامکنه، لباس از تن مردم در میره، بهش میگن اسمش هم اتفاقا حسنه. بعد میگه ای خدا از بین اون حسن تا این حسن صد من رسن فاصل است. اگرچه هر دوشون اسمشون حسن، حسن حسن محسن حسن، اینا یعنی خیر به قول معروف، با کرامت، انسان با کرامت میشه حسن، زیبا معروف معنی. دقت کردید حسین هم میشه حسن کوچک، یادتون باشه در عربی حسین یعنی حسن کوچک. میگه که اینا چجوریه یه وزیری اسمش حسنه با یه سر به سر قلم صد تا وزیر رو جود و کرم میبخشه، یکی هم حسنی هستش که انقدر خوش ریش هست که با ریش میشه صد تا به سر تناب با ریشش میشه درست کرد. بعد میگه که وای به حال اون پادشاهی که بر چنین حسنی گوش کند، زیرا که شاه و ملکش از بین خواهد یا رسوا خواهد شد. یعنی چی؟ یعنی وای به حال اون که کابوسی که به حرف توس گوش کنه، وای به حال اون به اصطلاح بگو گرسیوز، وای به حال اون افراسیابی که به حرف گرسیوز گوش کنه و نه به حرف پیران میزه و گوش کرد و کشور توران نابود شد، به طور کلی از صفحه روزگار نابود شد. این یادتون باشه از بعد از این ماجرا. خب حالا دقت میگه چند، حالا مثال داره مولانا میخواد باز کنه اینو، دقت میگه چند آن فرعون میشد نرم و رام، چون شنیدی اوز موسی آن کلام. آن کلامی که بدادی سنگ شیر، از خوشی آن کلام بی‌نظیر. چون به هامان مشورت کردی در آن، مانعش گشتی مدام آن سخت جان. چون به هامان که وزیرش بود او مشورت کردی، که کینش بود خو، پس بگفتی تا کنون بودی خدیو، بنده گردی جند پوشی را بریف. ببینید میگه مثال تاریخ، مولانا داره به ما میگه، میگه مثال تاریخی این که یه نفری به یک مشاور غلط گوش میکنه داستان همین فرعونه. فرعون چیکار میکرد؟ میگه موسی میومد با فرعون حرف میزد، صحبت های موسی بسیار جذاب و تاثیرگذار بود که سنگ شیر میداد از مثلا زیبایی، یعنی سنگ متبلور میشد مثلا از زیبایی کلام موسی، از حرف های عمیق عرفانی که برای آقای فرعون میزد و فرعون سعی میکرد که هدایت کنه. اما فرعون نرم میشد، آماده میشد که بپذیره سخنان موسی رو، اما وقتی که میرفت با هامان مشورت، با هامان مشاوره شد، به محضی که با هامان حرف میزد، اون آدم هامان چون آدم کین خویی بود و دشمن همه ارزش های زیبای الهی و معرفتی بود، این چی میشد؟ دل فرعون چی میشد؟ سنگ میشد. و بهش به فرعون میگه بابا چی داری میگی؟ تو حوصله داری؟ تو خودت الان یه بزرگی هستی، حاکمی، پادشاهی تو این مملکت، یه آدم پاپتی درویش اومده با یه جب نعلی چوب دستش
اومده میخواد به تو فخر بفروشه، میخواد تو رو بکنه نوکر خودش، حالا چهار تا کلمه حرف معلومه از کجا یاد گرفته، اومده اینا رو برات میزنه. بابا بری کن جمعشون کن برن، اینا کی هستن که میخوان تو رو هدایت کنن؟ تو خودت مثلا چنین میشه. ببین این حرفا رو به فرعون میزد، فرعون یه دفعه از این رو به اون رو شد، میگفت نه، میزد زیر همه چیز، میگه همچو سنگ منجنیق آمدی، آن سخن بر شیشه خانه او زدی، هرچه صد روز آن کلیم خوشخطاب ساختی، در یک دم او کردی خراب، عقل تو مغلوب دستور حواست، در وجودت رهزن راه خداست. جنبندی تو این مدن دقت کن چقدر میگه این آقای چیز، این آقای هامان درست مثل یک سنگ منجنیقی بود که می اومد و میزد شیشه خانه ایمان، مثلا یا مثلا ایمان به قول معروف فرعون شیشه ای بود که هنوز مستحکم نشده بود دیگه. این مثل یک سنگ منجنیق میاد میزد و این شیشه ایمان رو خورد میکرد، از بین میبرد، و اثر صد روز کاری رو که حضرت موسی روی این آقا انجام داده بود، ذهنش آماده کرد که بپذیره حقانیت رسالت او را، این سنگ میومد میخورد و همه چیز رو در یک دم خراب میکرد. بعد مولانا میگه حواستون جمع باشه، عقلتو مقلوب دستور هست، حواستون باشه، عقلتون مقلوب هوای نفستون نشه، در وجودت رهزن راه خداست، کی؟ هوای نفس شما، همون مشاور بدی است که راه خداوند را بر شما میبندد. حامان وجود شما هوای نفس شماست که عقل شما رو تحت تاثیر قرار میده. ناصحی ربانی پندت دهد، آن سخن را او به فن ترغیب دهد، هین نه بر جای است، هین انجا از جا مشو، نیست چندان با خدا شیدا مشو، وای آن شه که وزیرش این، جای هر دو دوزخ پرکی بود. شاد آن شاهی که او را دستگیر باشد اندر کار، چون آصف وزیر. دقت بکنید خیلی جالب، میگه این هوای نفس به اصطلاح میاد به تو میگه که آقا این حرفایی که به اصطلاح داری میشنوی از انسانهای پاک، از انسانهای ناصح، اولیای الهی، میگه این حرفا به درد نمیخوره، از موزه خودت تکون ده، موزه خود سفیه، و نیست چندان با خدا شیدا مشو، به خودت بیا شیدا، این حرفا نشد، از این حرفا قرار نگیر. میگه وای اون شاهی که وزیرش این چنین بود و این حرفا رو بهش بزنید، زیرا که هر دوشون در دوزخ، هم خودش را و هم وزیرش در دوزخ خواهند افتاد، خوشا به حال آن شاهی که به وزیری مانند آصف گوش میکنند. آصف کی بود؟ یادتون باشه تو داستان سلیمان و ملکه، وزیر سلیمان بود. آفرین، وزیر سلیمان، به خوش به حال اون پادشاهی که به آصف نامی گوش میکند، نه به هامان نامی. خب بعد میگه که مرحبا را تو وزیر خود نساز، که برای جان پاکت از نماز، کاین هوا پر حرص و حالی بین بود، عقل را اندیشه یوم دین بود، بچه عقلت هست با عقل دیگر، یار باش و مشورت کن ای پدر، با دو عقل از بس بلاها وارهی، پای خود بر اوج گردون خانه. ببین چقدر قشنگ میگه هوای نفس خودت و وزیر خودت قرار نده، زیرا که باعث خواهد شد که تو جانت از نماز دور شه. یعنی چی؟ یعنی از ستایش خدا جانت دور بشه. نکته مهم این هستش که هوا پرهرسه و حالبینه، یعنی دنبال منافع و لذت های کوتاه مدت و لحظه ایه، به خاطر همینه آدم رو گول میزنه، آدم میگه ای ببین چه خوب حرفی میزنه، الان کیفشو بود. اما عقل اندیشگر است و تو را به یوم دین باز میگرده، میگه آینده رو دریاب، ببین چیکار در آینده، چه بلایی به سر در آینده خواهد، و مراقب اعمال امروزت باش که در آینده نباید به اصطلاح مورد شماتت قرار نگیری. بعد میگه که
اگرچه عقل دارید اما همواره سعی کن که در امور مشورت کنی. با دو تا عقل از بسیاری از حالا دو تا عقل بشه، چهار تا عقل بشه، 10 تا عقل بشه، 100 تا عقل بهتر. اون برین استورمی که این فرنگی ها میگن، قبل از که این فرنگی ها بگن، اما در قرآن کریم چندین بار در قرآن کریم اشاره شده که و امرهم شورا بینهم در امور. آقا با یاران همدل و همراه و صالح مشورت کنید، این باعث می شود که عقل شما تضارب پیدا کنه. خب با این کار پا بر اوج گردون می گذارید. این که به اصطلاح می دونید، در اصطلاح میگن که یک عقل برای یک عقل دیگر دو عقل نمی شود، بلکه چندین عقل می شود. چون وقتی که شما عقول با همدیگه در تضارب قرار می گیرن، نکات جدیدی باز می شود و این نکات جدید راهکارهای خوبی را در جلوی پای انسان می گذاره، به خصوص اگر به اصطلاح افرادی که مورد به قول معروف مشاوره قرار می گیرن انسانهای صالحی هم باشه. خب من با اجازتون یه استاپ شیر می کنم و میکنم و میریم سراغ بقیه داستان. نشستن دیو بر مقام سلیمان علیه السلام و تشبیه کردن او به کارهای سلیمان علیه السلام و فرق ظاهر میان هر دو سلیمان و دیو خیشتن را سلیمان ابن داوود نام کردن. اینو من یادم میاد یه بار راجع به این براتون صحبت کرده بودم، لزومی نداره دیگه تکرار کنم، ولی حالا در بسیار پروسه داستان وقتی که پیش میری من نکات ظریف و جالبی رو داره. کل قصه راجع به این است که کسی که ظاهر سلیمان دارد و کسی که باطن سلیمانی دارد، این دوتا خیلی با هم دیگه متفاوت است. میگه که دیو گر خود را سلیمان نام کرد، ملک برد و مملکت را رام کرد. صورت کل سلیمان دیده بود، صورت اندر سر دیوی می‌نمود. فرق گفتن این سلیمان بی صفاست، از سلیمان تا سلیمان فرق هاست. میبینید درست اون یکی هم حسن بود، اون یکی هم حسن بود، اما از این حسن تا اون حسن صد من رسن بود. اینجا میگه که دیو اومد جای سلیمان نشست، خودش رو شکل سلیمان کرد، انگشتری سلیمان رو هم از به اصطلاح داستانش قبلا گفته بودم، یه روز از سلیمان میخواست بره حمام، اومد به مستخدم خودش گفتش که من لباسای نو واسه من بعد بیارو، این انگشترم تحویلش داد، گفت این انگشترم حفظ کن، من میخوام برم حمام کنم. وقتی که این رفت داخل حمام، یک از جنیان که پشت این ستونا قایم شده بود دید این صحنه رو و ایشون آمد و خودشو به شکل سلیمان در آورد، رفت پیش اون مستخدم که چشم بصیرت هم نداشت، بهش گفتش که من از رفتن به حمام صرف نظر کردم، اون چیزمو بده، انگشتر رو به قول معروف بده و لباسرم میگیره و تنش میکنه، انگشترم به دست میکنه، میره به اصطلاح کاخ و در روی صندلی تخت سلیمان می نشینند. طبیعتا همه در مقابلش به صف می ایستند، اما وقتی که می نشیند بر تخت و شروع می کند به اصطلاح حکومت کردن، حکومت ورزی کردن، مردم بعد از مدت کوتاهی متوجه می شوند که ای بابا این شکل سلیمان هست، هیچ تفاوتی هم با سلیمان نمی کنه، اما از این سلیمان تا اون سلیمان صد من رسنده، از این حسن تا اون حسن صد من رسنده. خب او چو بیداری است، این همچون وسن، وسن یعنی خواب، او یعنی منظورش اون سلیمان واقعی او چو بیداری است، این همچون وسن، همچنان که آن حسن با این حسن. دیو می گفتی که حق بر شکل من صورتی کرده است، خوش به عقل من. دیو را حق صورت من داده است تا بیاندازد شما را او به شست. شست یعنی
به اصطلاح قلاب دام شست با سینشی اینجا این کلمه شست یعنی قلاب و دام. گر پدید آید به دعوی زینهار صورت او را مدارید اعتبار. میبینید حالا این جناب دیوی که اومده خودش رو جای سلیمان جا زده و لباس سلیمان رو تن کرده و خودش رو شکل سلیمان کرده، دست پیش گرفته که پس نیفته، اومده میگه که به مردم میگه آی مردم حواستون جمع باشه که یه آدم پاپتی هم پیدا شده خودش رو به شکل من در آورده و ادعا میکنه که او سلیمانه، مواظب باشید که وقت گورشو نکنید، او سلیمان نیست، سلیمان واقعی من هستم که اینجا نشست. خب دقیقا مثل مالتی میدیای امروزی که دارن توی دنیا حقایق رو واژگونه جلوه میدن، زیبا رو زشت، زشت و زیبا تحویل مردم میدن. میگه دیوشان از مکر این میگفت لیک مینمود این عکس بر دلهای نیک. نیست بازی با ممیز خاصه او که بود تمیز و عقلش غیب بود، هیچ سحر و هیچ تلویز دقل می نبندد پرده بر اهل دول. دقت میکنید میگه که بله این آقای دیو این حرفا رو میزد، میگفتش که من سلیمان واقعی هستم، اونی که داره میاد سلیمان واقعی نیست، ظاهرا هم این هم توی کاخ بود و هم روی تخت بود و همین انگشتر سلیمانی هم ظاهرا توی دستش بود. دیگه علارغم این که این حرفا رو میزد و تمام دلایل لازم ظاهری برای سلیمان بودن را هم مینمود، اما آنهایی که دارای به اصطلاح دل پاک بودند و ضمیر آگاه بودند این حرفها به دل آنها نمی نشست و عکس تأثیر را بر دل آنها می گذاشت. و بعدم اینجا میگه که حواستون جمع باشید، سحر و دغل و دروغ پرده بر روی دلهای آگاه نمی کشد. پس همی گفتند با خود در جواب باژگونه می روی ای کج خطاب، باژگونه رفت خواهی همچنین سوی دوزخ اسفل اندر ساختگی. او اگر معذور گشت است و فقیر هست در پیشانیش بدر منیر، تو اگر انگشتری را برده ای دوزخی چون زمهریر افسرده ای. ما به بوش و آرز و تاق و ترم سر کجا سر کجا که خود همین ننهیم سوم، بر به غفلت ما نهیم او را جبین پنجه ای مانع براید از زبین، که من این سر مرین سرزیر را این مکن سجده مرین ادبیر را. ببینید چقدر حرفای زیبایی مولانا میزنه در مقام آنکه اگر شما دارای قلب پاک و سلیم باشید گول حرفای دروغ را نمی خورید. میگه اونهایی که دارای قلب پاک و سلیم بودن در جواب حرفایی که دیو میزد که میگفت من چیز واقعی هستم، سلیمان واقعی هستم، بهش میگفتن که آقا تو داری کج کج را میری، این حرفای تو به دل ما هم نشست نمی کنه و تو در همین مسیر به اسفل و سافلین خواهی رفت و نابود خواهی شد. اگر او معذور گشته و دارای قدرت نیست اما در چهره و پیشانی او بدر منیر است، ما روشنی چهره او را میبینیم. حالا روشنی چهره حالا یه نکته است، اما مهمتر از اون نوری است که از قلب او، اون انرژی مثبتی است که در کلام و عمل کرده او داره ساطع میشه و بر قلب ما مینشه. ما اینو درک میکنیم. تو آره انگشتری رو تو بردی درسته، اما تو دوزخی هستی و مثل زمهریر سردی و تو اون نفس گرم به اصطلاح سلیمانی رو نداری. ما از روی بوی او، از روی ظاهر او، چهره او و به اصطلاح ظواهرش تاق و ترنب او یعنی جلوه و ظاهر او، ما به اصطلاح ما به بوش و آرز و تاق و ترنب سر کجا که سم هم ننهیم سم سنب. بگه ما به تو
ما برای تو و برای ظاهر تو که سر که نمیذاریم هیچی، حتی پامونم نمیذاریم، سم بمونم، یعنی پا سم بمونم نمیذاریم. ور به غفلت مانهیم او را جبین، پنجه مانع براید از زمین، که من این سر، من این سر ریز را، این مکن سجده من این ادبیر را. میبینید سرزیر را و ادبیر را. یه حتی اگر ما از روی ناآگاهی هم بیایم به اصطلاح سر بخوایم بر روی زمین در مقابل این دیوی که خود را به جای سلیمان قرار داده است بگذاریم، پنجه ای از زمین بر می آید و به ما می گوید که جلوی این کسی که خودش سرش پایینه، یعنی خودش پسته، سجده مکنید و این ادبیر را سجده ننمایید. پس بنابراین میخواد بگه که آنهایی که قلب پاک و سلیم دارند، خداوند قدرت تشخیص حق از باطل را برای آنها مقرر می کند، حتی اگر باطل همه ابزارهای گول زدن را هم داشته باشد. میگه کردمی من شرح این بس جان فزا، گر نبودی غیرت و رشک بود. هم قناعت کن تو بپذیر اینقدر، تا بگویم شرح این وقتی دیگر. نام خود کرده سلیمان نبی، روی پوشی می کند بر هر سبی. در گذر از صورت و از نام، خیز از لقب و از نام در معنی گریز. پس بپرس از حد او و از فعل او، در میان حد و فعل او را بجو. یعنی چقدر قشنگ بیان میکنه، میگه که اگر من فرصت داشتم در رابطه با این ظاهر و باطن، تشخیص حق از باطل، قدرت تشخیص حق از باطل، عنایت خداوند به انسانهایی که تزکیه نفس کرده اند و قدرت تشخیص حق از باطل به اونها داده شده است، میتونستم بسیار بیش از این صحبت کنم، ولی فعلا به همینقدر بسنده کنید. تا جای دیگه من راجع به این موضوع بعدا براتون صحبت خواهم کرد. میگه بالاخره از صورت درگذر، از نام درگذر، برو به معنی و عمل کرده طرف نگاه کن. از حد او، یعنی حد او یعنی ظرفیت های او و فعل او به اصطلاح بپرس و سنجش کن، و در بین حد و فعل حقیقت وجودی اون فرد رو چگاه کن در. یعنی چی؟ ما یه حدی داریم، ظرفیت هایی داریم و یک عمل کردی داریم. اونجا هستش که ما به اصطلاح خودمون رو چیکار میکنیم، نشون میدیم که کی هستیم و چی هستیم و به قول معروف چند مرد هر. اما قصه رستن خروب در گوشه مسجد الاقصا و غمگین شدن سلیمان علیه السلام از آن، چون به سخن آمد با او و خاصیت و نام خود بگفت. خروب اصلا اسمش روشه دیگه، خروب یعنی آن گیاهی که در خرابه می روید. خب خرو یعنی اون خراب، گیاهی که در خرابه می روید. میگه همچنان روز سلیمان از رضا شد به عادت مسجدن در ایفم، نوگیاهی دید اندر گوشهی رسته بر وی دانه همچون خوشهی. دید بس نادر گیاهی سبز و تر، میره بود آن سبزیش نور از بسر. ببینید میگه که بله یه روزی این جناب سلیمان، گفته بودم براتون دیگه تو قصه های قبلی، که این هر روز صبح که سلیمان صبح زود بلند شد میرفت توی مسجد الاقصا اونجا برای عبادت کردن، اونجا گیاهانی رو که در اطراف اون مسجد و مثلا داخل صحن مسجد و منظورم تو باغ مسجد دیگه، توی مقال معروف چی بهش میگن صحن مسجد دیگه، اونجا ها رشد میکرد، اینا رو میدید، اونا خودشون رو معرفی میکردن، خاصیت های خودشون رو میگفتن و این صحبت ها. از جمله یه روزی هم رفت یه گیاه خاصی رو دید که خیلی توجهش رو جلب کرد، سبز و خیلی هم خرم و ترتمیز و زیبا بود و میگه سبزیش نور از چشم آدم میبود. خب پس سلامش کرد در حال آن حشیش. حشیش یعنی گیاه، گیاه خرد کوچک، حشیش گیاه خرد و کوچک. میگه پس سلامش کرد در حال آن حشیش، او جوابش گفت و بشکفت از خوشیش. گفت نامت چیست؟ برگو بیدهان. گفت خروب است ای شاه جهان. گفت اندر تو چه خاصیت بود؟ گفت اندر تو چه خاصیت بود؟ گفت من رستم مکان ویران شد.
من که خروبم خراب منزلم، آدم بنیاد این آب و گلم. آخو به محضی که حضرت سلیمان این گیاه رو دید، گیاه به سلیمان سلام کرد. حضرت سلیمان جوابش رو گفت و گفت بگو نامت چیه؟ گفت بنده خروب. گفت خاصیت چیه؟ گفت بنده هر جایی که در هر مکانی که رشد کنه اون مکان نابود می شود. حالا کجا داره رشد میکنه؟ توی معبد سلیمان دیگه. اون نابود میشه. من خروبم خراب منزلم و هادی بنیان خادم، یعنی به صلاح حتم کننده نابود کننده بنیان این آب و گلم، یعنی این ساختمان وقتی که من رشد میکنم این ساختمان بی زحمت از بین میره. خب این یک با زبان نمادین گیاه داره با کی صحبت میکنه؟ با سلیمانی که معبد سلیمان را ساخته است. پس سلیمان آن زمان دانست زود که اجل آمد سفر خواهد. گفت تا من هستم این مسجد یقین در خلل ناید ز آفات زمین، تا که من باشم وجود من بود مسجد الاقصی مخلل کشم. پس خراب مسجد ما بیگمان نبد الا مرگ ما. این را بدان، یا پس خراب مسجد ما بیگمان نبد الا بعد مرگ ما بدان. خب سلیمان میگه خیلی خوب، تا زمانی که من زنده هستم این به قول معروف این مسجد خراب نمیشه. و بعد مولانا میگه خراب مسجد ما بعد از مرگ ماست. یعنی چی؟ مسجد ما کیه؟ مسجد ما اونجاییست که روح ما در اون حضور داره. مسجد ما در واقع جسم ماست که روح ما در اون مسجد مسکن دارد. درسته؟ در قالب تن ما روح ما که اصل جان ما اون روح ماست. طبیعتا وقتی که این مسجد خراب بشه روح ما هم چی میشه؟ آزاد میشه و از اینجا میره. خب دقت کنید، مسجد است، دقت کنید، مسجد است آن دل که جسمش ساجد است. یار بد خروب هر جا مسجد است. یار بد، دقت کنید، اون حسنه، اون گرسیوزه، اون توسه، اینا، اون هامانه، ببین چند تا مثال براتون دارم میزنم، همه اون یار بدا هست. میگه مسجد است آن دل که جسمش ساجد است. میگه اون دلی که جسم آن دل، قلب مؤمنه دیگه، جسم مؤمن هم که جسم میشه. میگه اون جسمی که ساجده سجود میکنه اون قلب اون مسجده. یار بد خروب هر جا مسجد است. اون یارهای بد خروب اون مسجد ها هستن. یعنی چی؟ یعنی انسانهای مؤمن رو چگاه میکنن؟ قلبشون رو نابود میکنن. اگر خدایی نکرده انسانهای مؤمن با آن یارهای بد بنشینن و به حرف آنها گوش بدن و تحت تأثیر آنها قرار بگیرن. یار بد چون رست در تو مهر او، هین از او بگریز و کم کن گفته بود. برکن از بیخش که گر سر برزند مر تو را و مسجدت را برکن. آخ آخ آخ، چقدر قشنگ دیگه. حواستون جمع باشه، مراقب باشید یاران بد در دل و جان شما نفوذ نکنه، گولتون نزنن. یه جا هست گفتش مولانا، گفت جان بابا گویدت ابلیس، هین تا به فن بفریدت دیو لعین. این چنین تلبیس با بابات کرد، آدمی را آن سیه دل مات کرد. میگه ببین یار بد نمیگه من دشمنتم، نمیگه فلان، میگه بابا من تو دوستتم، من خیرخواهتم، عزیزم، قربونت برم. به فرعون چی میگم؟ میگه آقا چی داری میگی؟ تو بزرگی، قوی هستی، فلان هستی، یه آدم پاپتی بلند شده با یه جفت نعلین اومده با تو میخواد کل بزنه. بابا بزنش کنار، بره بگوش تو بزرگی، تو قوی هستی، من خیرخواه تو هستم، فلان بسا. اگر تو بخوای به حرف موسی گوش کنی ها، من اصلا خودمو میکشم. میگه این حرفا، حالا جای دیگه قصهش براتون میگم. هامان به فرعون میگه، میگه تو اگر بخوای به حرف موسی گوش کنی من همینجا خنجر میکشم سر خودمو میبرم، میزنم یا میزنم تو قلب خودت، خودکشی میکنم. و اون فرعون چیکار میکرد؟ میگه باشه خیلی خوب آقا، خیلی خوب، کوتاه بیا، تحت تاثیر قرار میگیره. یعنی خودشو به اصطلاح فدایی فرعون نشون میداد. گوش میدید چه میخوام بگم؟
در این حد دیگه برکن از بیخش که گر سر برزند بر تو را و مسجدت را برکنم. میگه مواظب باش این یار بد رو از ریشه، این گیاه خروب رو از ریشه از تو مسجد دل خودت چیکار کنید بیرون بیاد. خب حالا این داستان چالش عقل با نفس همچون تنازع مجنون با ناقه، میل مجنون سوی حره یعنی شهر پر نعمت، میل ناقه سوی کره، چنان که مجنون گفته و بنا ناقتی خلفی و قدامی هما و اینی و ایاهال مختلفان. حالا بگذاریم، میگه که این داستان خیلی داستان قشنگیه، این دیگه هدیه آخر من برای شما باشه واسه امشب، خیلی قصه قشنگ، دقت کنید بسیار جذابیت داره این داستان. میگه روز و شب در جنگ و اندر کشمکش، کرده چالیش اولش با آخرش، همچون مجنون در تنازع با شتر، گه شتر چربید و گه مجنون خورد، همچون مجنونند و چون ناقش یقین، میکشد آن پیش و این واپس به چین. برای اینکه این مطلب رو متوجه بشیم من یه داستان کوچولی رو باید براتون بگم که موضوع روشن، یعنی داستان در کانتکست همین شعر. دیگه مجنون خب عاشق لیلی بود، لیلی توی شهر دیگه بود در یه فاصله نسبتا طولانی، شاید مثلا یه ماه راه بود، اگر یه ماه دو ماه راه بود اگه میخواستن پیاده برن و با کاروان برن، اگه با شطور میرفتن و اسب اینا طبیعتا خب سریع تر میرسید. مجنون میخواست بره به دیدار چی؟ لیلی، بره به سر کوی به سرا لیلی، پیاده راه افتاده بود که بره و توی مسیر که داشت تازه از شهر اومده بود بیرون داشت میرفت، یکی از آشناهایی که مجنون برها میشناخت بهش میگه کجا داری میری پیاده؟ پیاده. میگه میخوام برم مثلا به فلان شهر به کوی لیلی برسم بلکه لیلی رو بتونم ببینم. میگه خب مرد حسابی تو آخه پای پیاده بدون به اصطلاح وسیله نقلیه نمیتونی این مسیر بری که دو ماه سه ماه تو راه خواهی بود تا بخوای تو اونجا برسی، بعد از گرسنگی میمیری، از تشنگی میمیری، از خستگی میمیری، با این پرپای لختی هم که تو داری تیکه پاره میشه پرپات، این حرفا چیه؟ بیا ما یه دونه شطور دارم بهت میدم تو سوار این شطورشو برو. اینا میگه خب خدا به درت بیاموز، باش یه شطور بهش میده. حالا شطور میده به مجنون، مجنون توی هوای کجا هست؟ توی هوای کوی لیلی دیگه، میخواد بره پیش لیلی. از غذا شطور یه بچه به دنیا آورده تازه، مثلا حالا یا تازه هم نه با حدودی، هنوز بچه کاملا مستقل از مادره نشده، تو شهر مقدعه. حالا مجنون سوار این شطوره میشه و حرکت میکنه، میگه که داستان ما، داستان عقل و نفس ما درست داستان این مجنونه است که توی حال هوای لیلیه و این شطوره که تو حال هوای کیه؟ کره خودشه. او به سوی لیلی حرکت میخواد بکنه، یکی به سوی چی؟ کره خودش رو حرکت کنه. پس تا اینجا متوجه شدیم که این سه بیتی که اول گفت چیه داستانش؟ تنازع مجنون با شطور اینه، میل مجنون پیش آن لیلی روان، میل ناقه پس پی کرش دوان، یک دمر مجنون ز خود غافل شدی، ناقه گردیدی یا واپستر شدی، عشق و سودا چون که پر بودش بدن، می نبودش چاره از بی خود شدن. ببینید میگه این مجنون بنده خدا وقتی سوار این شطوره میشد خب حرکت میکرد میرفت تو مسیر، ولی وقتی که میرفت دیگه فکرش و ذکرش و عشقش و تمام رویاهاش رفت و تلوم لیلی و داشت با لیلی توی ذهن خودش حرف میزد و معاشقه میکرد و فکر میکرد و ابراز محبت میکرد و فلان، اصلا از خود بی خود میشد. این شطوره تا میدید که مجنون از خود بی خود و این یله شده و دست مثلا چه میدونم افسارش رو دیگه نمی کشه و فلان و هی بهش نمی کنه، این بلا فاصله سرتم می کنه می دوید به سمت خونه بره پیش بچهش. خب این
این میشه آنکه او باشد مراقب عقل بود، عقل را سودای لیلی در رو بود. لیک ناقب بس مراقب بود و چست، چون بدیدی او مهار خویش سست. فهم کردی زو که غافل گشت و دنگ، رو سپس کردی به کره بیدرنگ. چون به خود باز آمدی دیدی ز جا، کو سپس رفته است بس فرسنگ ها. خیلی قشنگ میگه عقله که کنترل میکنه اوضاع رو، اما عقل مجنون در سودای لیلی ربوده شده بود، کنترلی روی اعمال و رفتار که داره این مجنون بنده خدا داشت. و همین یعنی به اصطلاح شطوره، ولی مراقب بود، منتظر فرصت بود که تا ببینه مجنون از خود بیخود شده و به اصطلاح یله شده ابصارش، فوری مثل تیر برمیگشت به سمت بچهش، چون بالاخره اونم عاشق بچهش بود دیگه، میرفت سوی بچهش. تا مجنون به خودش میومد میگه او چندین فرسنگ برگشته، دیگه در سه روز ره بدین احوال ها مان. مجنون در تردد سا گفت ای ناقه، چو هر دو عاشقیم ما دو زد بس همره نالایق، نیستد بر وفق من مهر و مهار، کرد باید از تو عزلت اختیار. این دو همره همدیگر را راه زن، گمرهان جان کو فرو ناید ز تن. دقت کردید، میگه که این مسیری که حالا بقول اینجا میگه که سه روزه بعد میرفت، سالها مجنون در این مسیر گم بود، میرفت برمیگشت، میرفت برمیگشت، میرفت برمیگشت، آخر سر برگشت به شطوره گو ببین ما دو تا همراه نورایی هستیم، تو عشقت به یه سوی دیگری است و من عشقم به سوی دیگری است، ما دوتا باید از هم جدا بشیم چون همراهان درستی با یکدیگر نیست. بعد میگه که گمرهان جان کو فرو ناید ز تن. دقت میکنید، یعنی مجنون رو تمثیل میکنه به جان آدمی و تن آدمی رو به شتر تمثیل میکنه، میگه اون جانی موفق است و به مسیر حرکت میکنه و به مقصود لیلی که به اصطلاح مقصود مجنون هست میرسد، که از عرابه از شتر تن چی بشد پایین بیاید. خب اون وقت که مسیر میگه جان ز هجر عشق اندر فاقه، فاقه یعنی نیازمند، از فقدان میاد جان ز هجر عشق اندر فاقه، تن ز عشق خاربن چون ناقه، جان گشاید سوی بالا بارها، در زده تن در زمین چنگار، تا تو با من باشی ای مرد وطن، بس زلیلی دور ماند جان من، روزگارم رفت زین گون حال ها، همچو تیه و قوم موسا سال ها، راه نزدیک و بماندم سخت گیر، سیر گشتم زین سواری سیر سیر. میبینید دیگه که جان ما به دنبال عرشه، میخواد بره به سمت آسمان، میخواد بره به سمت خداوند، اما تن ما مثل اون شطور است، دنبال خاربونه، سرش روی زمینه، میخواد بره علف بخوره. بنابراین این دوتا در دو مسیر مختلف حرکت میکنن، جان به سوی بالا، تن به سوی پایین. بنابراین جان بال میگشاید، میخواد بره به سمت بالا، زمین تن انسان داره چنگ میزنه به زمین و میخواد که خاربون از زمین بکنه و بکنه. پس بنابراین میشه که تا تو با من باشی ای مرد وطن، بس لیلی دور ماند جان، میگه تا زمانی که تو با من باشی جان من از لیلی من دور میمونه، بنابراین من نمیتوانم به سوی لیلی حرکت کنم، روزگار من در این مسیر تباه شد، مثل روزگار قوم موسی که در صحرای تیه تباه شد. چرا؟ چون وقتی که حضرت موسی به قوم خودش گفت که وارد سرزمین، این سرزمین به اصطلاح موعود بشوید تا به رستگاری برسید، اونا رفتن گفتن که آقا در اونجا آدمهای بدی وجود دارن و اونها قوی هستن، ما میترسیم، جناب موسی تو خودت با خدای خودت برو با اونا بجنگ، هر وقت اونا رو نابود کردی بیا به ما بگو ما کنیم. میاد موسی گفتش که شماها
لیاقت ورود به سرزمین مغول را نداریم. بنابراین 40 سال باید در این بیابان سرگردان باقی بود. 40 سال عمر زیادی دی. همون موقع هم اینا مثلا آدم های میان سالی بودن، آدم هاشون بچه شیرخوره که نبودن که بگه حالا 40 سال آدم های 40 سالی میشن. عده زیادی از اینها چی هم توی اون صحرا از بین میرن. یعنی چی؟ یعنی اون تفکر پوسیده به قول معروف ذلت پذیری که حاضر نیست برای آزادی خودش مبارزه بکند، در طی 40 سال در صحرای سینا همه از بین میرن، نابود میشن و نسل نوعی به رهبری جشوع به صلاح جانشین موسی را وارد سرزمین موعود میشن و خلاص. پس ببینید میگه که وقتی تو به پیروزی میرسی که اون چیزها رو بذاری کنار، اون کالبد قدیمی رو کنار بذاری و جان خود را از این سوار شدن بر اون شطور رها کنی. سرنگون خود راز اشتر در فکن، گفت سوزیدم ز غم تا چند چند، تنگ شد بر وی بیابان فراق، خویشتن افکند اندر سنگ، آنچنان افکند خود را سخت زیر، که مخلل گشت جسم آن دلیر، چون چنان افکند خود را سوی پس، از قضا آن لحظه پایش هم شکست، پای را بربست و گفتا گو شوم در خم چوگانش غلطان. میبینید آقای مجنون حالا دید این باز برگشته، گفت نه آقا ما دوتا با هم دیگه نمیتونیم همراه بشیم. برابری خودش از بالای شطور پرت کرد روی سنگار بزن. اتفاقا وقتی هم که از اون بالا پرت کرد خودش رو پایین، پاشم شکست. با اشکال نداره، من مثل گوی خودم رو میکنم، به اصطلاح چارچنگولی میشم، با قول من چارچنگولی میشم، چجوری میگم، و خودم رو در چوگان گوی، مثل گوی در پای چوگان معشوق قرار میدم که او مرا با ضرب خودش به سوی بغلتونه و به سوی خودش حرکت کنه و بره، حرکت دو بره. دیگه زین کند نفرین حکیم خوشتهن، بر سواری کو فرو ناید ز تن. دقت کنید، زین کند نفرین حکیم خوشتهن، بر سواری کو فرو ناید ز تن، عشق مولا کی کم از لیلی بود، گوی گشتن بهر او اولی بود، گوش و میگرد بر پهلوی سد، غلطان در خم چوگان عشق، این سفر زین پس بود جذب خدا، وان سفر بر ناقه باشد سیر ما، این چنین جذبیست نی هر جذب آن، که نهادش فضل احمد و سلام. وای وای وای. دیگه حکیم خوشتهن یعنی کی؟ یعنی حکیمی که حرفای زیبا میگوید، حرفای شیرین میگوید. بگه او نفرین میکند بر کی؟ بران کسی که از سواری تن یعنی از اون شطور نفس پایین نمی آید. عشق مولا، عشق مولا عشق خداوند، کی کم از لیلی بود، یعنی عشق ما نسبت به خداوند کمتر از عشق مجنون نسبت به لیلی که نباید باشه. بوی گشتن بهر او اولی بود، ما هم باید خودمون رو مثل مجنون چیکار کنیم؟ بوی بکنیم، گرد بکنیم و خودمون رو در معرض چوگان خداوند قرار بدید. گوشو میگرد بر پهلوی صدق، خیلی قشنگ هم میگه چجوری گوشو بر اساس صداقت حرف بزن، بر اساس صداقت عمل کن، بر اساس صداقت زندگی کن، این میشه گوش شدن. قلقلتان در همه چوگان عشق، خودتا گرد کن تا چوگان عشق تو رو حرکت بده، بر اساس گرد شدن بر محور صداقت، که این سفر زین پس بود جذب خدا، وان سفر برناقه باشد سیر ما. میگه اون مقداری که مجنون روی ناقه میرفت حواسش جمع بود، بالاخره یه تیکه راه رو با ناقه میرفت، ولی بعد از اینکه تو مسیر قرار میگرفت، مسیر که به سر راه میرفت دیگه، بعد آروم آروم میرفت تو حال هوای لیلی، اونجا بود که این به سر خودش رو چیز میکرد، سرته هم میکرد شطوره. میگه که این وقتی خودت رو گوی میکنی، در گوی صدق خودت رو به صلاح مچاله میکنی و بعد
گوی عشق تو رو میبره، این در واقع در این مرحله جاذبه خداوند است که تو رو به سوی خودش داره میکشه. اما بخش اولش که میخوای حرکت کنی که بر ناقه سوار هستی، همون سیر و سلوکی است که انجام میدهی. یعنی یه بخشی از کار رو ما باید بریم سیر و سلوک بکنیم، مسیر رو حرکت بکنیم. وقتی در مسیر قرار گرفتیم، اون موقع مثل مجنون خودمون رو به زمین بندازیم و به صورت گوی در بیاریم که در جاذبه جذبه خداوند قرار بگیریم. این چنین جذبی است، نه هر جذب آن که نهادش فضل احمد و سلام. میگه که این جاذبه را کی به وجود میاره؟ فضل احمد. یعنی چی؟ حضرت پیامبر. اونایی که مؤمنان واقعی هستند و پیروان واقعی به سلام حضرت رسول هستند، این همون جاذبه ای است که اونها رو در مسیر سیر و سلوک به سمت به سلام مجنون مورد نظر، لیلی مورد نظر جذب میکنه و ما رو انشاءالله به اون لیلی متصل میکنه. خیلی ممنونم از توجهی که داشتید و خیلی متشکرم که به عرایض بنده توجه کردید. انشاءالله که این جذبه شما را در مسیر عشق الهی با رسیدن به سرمنزل مقصود اتوماتیکمان حرکت بده. متا اولش یه مقدار خودتون هم باید زحمت بکشید و خودسازی بکنید و تو مسیر قرار بدید. خیلی ممنون. خب. حسای بسیار قشنگی. متشکر. خسته مرسی. نباشین آقای متشکرم. دکتر، مرسی خانم رخشان. حال تو خوبه؟ فوق العاده زیبا تشریح متشکرم. میکنید. خیلی ممنونم. محبت داری شما. متشکرم. بسیار شیرین جناب استاد. خواهش. قصه های قشنگی بوده این صاحبان. خیلی قصه های قشنگی. هم این شطوره قشنگی بود. همون حسنه قشنگی بود. همون داستان خروب که قشنگی بود. همه اینا یک پیام برسونی که آقا مراقب باشید با کی نشست برخواست میکنید. خلاصه آخرش میکنید. و به حرف کی دارید گوش میکنید. و بعدم ما مصطلحش میگیم از خر شیطون بیا پایین. نه؟ میگه آقا آخر شیطون بیا، ما میگیم از شطور نفس بیا پایین و مجنونوار خودت رو تبدیل به گوی خداوند کن تا خداوند با نیروی عشق شما رو حرکت بده و اون مسیری که باید برید ببره بهتون. دیگه نکته ای خواهش میکنم جناب بزرگوار، من دوست دارم اگر نکته ای دارید استفاده کنم واقعا از فضلش. خب بسیار خوب بود. شما حق مطلب به همه خوش استاد. بس برین شامشو بخوری قربونتون برم. چاییشو نداشتی بخوری که چایی ساعت شد. چایی هم نخوردم، آب خوردم، آب دارم، آب دارم. خیلی ممنونم از اینکه برام به فکر منم هستید. ممنونم. ولی دیگه من دیگه وقتی که وارد این وادی میشم دیگه اینا از دستم خارج میشه. من عذر میکنم اگه شما ها رو اذیت میکنم و خسته میکنم، عذرخواهی میکنم ازتون. نه خسته نمیکنید. من که بسیار لذت میبرم. منتها گفتم که شما در اون فاصله یک گلوی در کنید. بله. خورده استراحت کنید که بتونید باز ساعت دوم هم ادامه بدید. شما جناب فرنگ، شما اون طراوت و شیرینی و فضل و کرم ازتون میباره، همینطوری میاد. یعنی این دست خودتون هم نیست، شما ناخودآگاه به حال اون شیرینی رو بعد کام همه برسونید. عجب ببینید، شما فرمودید اون جلسه و این جلسه از هر دو جلسه از پدر و پسر و روح القدس صحبت کردید، یعنی به چیز رسیدید در کلامتون. یکی از ترجیبندهای چیز رو من میخونم، یه بندش رو خیلی کوتاه میخونم که در اون به اشاره کرده عاطفه اصفهانی. بله بفهمید. خواهش. از تو ای دوست نکسلم پیوند، ور به تیغم برند بند از بند. الحق ارزان بود ز ما صد جان، و از دهان تو نیم شکرخند. ای پدر پند کم ده از عشقم، که نخواهد شد اهل این فرزند. پند آنان دهند خلقه کاش، که ز عشق تو می دهندم پند. من ره کوی عافیت دانم، چه کنم کوفتادم به کمند.
در کلیسا به دختری ترسا گفتم ای جان به دام تو در بر، ای که دارد به تار زنارت هر سر موی من جدا پیوند. ره به وحدت نیافتن تا کی، ننگ تسلیس بر یکی تا چند. نام حق یگانه چون شاید که اب و ابن و روح قدس نهند. لب خندان گشود و با من گفت، و از شکرخند ریخت از لب قند، که گر از سر وحدت آگاهی تهمت کافری به ما مپسند. در سایینه شاهد ازلی پرتو از روی تابناک افکند. سه نگردد بریشم، یعنی ابریشم، سه نگردد بریشم ار او را پرنیان خانی و حریر و پرند. ما در این گفتگو که از یک سو شد زناغوس این ترانه بلند، که یکی است و هیچ نیست جزو وحده لا اله الا هو. بسیار عالی، بسیار عالی، بسیار عالی، بسیار زنده باشید. این ترجیبند معروف دیگه خیلی هم قشنگه، واقعا معرکه است. آقا رستایی، شما گفتین که گلو تر کنید یا لب تر کنید؟ گلو تر فرق نمی کنه. من فقط مقصودم چایی بود آقای گرکانی، شما اگر مقصود دیگه. آقای اتفاقا گلو تر کردن در واقع مؤثرتره تا لب تر کردن. لب تر کردن به جایی آره، لب تر کردن به اون یکی میخوره اشربو. بله، بسیار عالی، ممنونم از توجهتون. دیگه مثل که دارد تا نگم پاشیم بری خونه هاتون، نمیخوایید برید؟ نه شبتون خوش، برید خونه هاتون، یواش یواش آماده بشید دیگه. فردا هم تعطیل دیگه، برید آماده بشید برای استراحت فرداتون. والا ما هم در خدمت دوستان هستیم، ان شاء الله که هفته آینده ادامه ماجراها رو پی خواهیم گرفت. همه تون همه بزرگ شب، همه خوش، تشکر، شب همه خدا.